پس از خوردن اون نهار دلچسب و لذیذ به راهم در مسیری زیبا و نامی را ادامه دادم. من فقط چند قدم دیگه فاصله دارم برای اینکه برسم به نوک اون دماغه و یکی از زیباترین چشم‌اندازهای استان فارس یا در حقیقت ایران جانمون رو ببینم. اینجا درست بالای دره هایغره و فاصله بسیار کمی دارم تا برسم به بالا و اون چشم‌انداز بی‌نظیر از دره هایغره رو ببینم و پر از هیجانم. وای خدای من، نگاه کنید چقدر بی‌نظیر و زیباست دره هایغر. واقعا شگفت انگیزه. فکرشم نمی‌کردم که تو ایران جانمون چنین دره بی‌نظیر و عمیقی داشته باشیم. ژرفای این دره حدود 400-450 متره و پایم الان داره میلرزه به خاطر اینکه زیر پام خیلی خوف انگیزه و اگر برم پایین احتمالاً مثل همون سنگخورده‌ها تیکه تیکه میشم چون عمقش خیلی زیاده. اون سایه‌های زیبا رو نگاه کنید، انگار سایه یک قلعه با دژ و باروشه که روی اون دیوارها افتاده و زیبایی اینجا رو صد چندان کرده. رودخونه هم داره کف دره.
چقدر سرسبزه. همه این پوشش گیاهی و سبزه هایی که شبیه بوته دارید میبینید روی این دیوارها در حقیقت درخت های بزرگی هستن که انقدر فاصله دوره و این دره انقدر بزرگه که شبیه بوته دیده میشه، اما در حقیقت هر کدوم اونها یک درخت بنه یا یک درخت بادوم کوهی یا همون اهلوکی هستن که مردم محلی اینجا بهش میگن اهلوک به بادوم کوهی. خیلی زیباست. باورم نمیشه که چون این دره‌ای داریم اما انقدر ناشناخته است. واقعا منو شگفت زده کرد دیدن این دره. خیلی اینجا میتونه خطرناک باشه خدای من. اینجا جو میده برای عکاسی، ولی خیلی هم میتونه خطرناک باشه و باید خیلی مراقب باشم و خیلی نزدیک این دیوارها نشم، برای اینکه یه کافی یه سنگ خیلی کوچیک زیر پای من بلغزه و باعث بشه که من پرت بشم از این بالا به پایین دره. و یکی از نکات دیگه اینه که این کوله‌ای که پشت سر منه میتونه قاتل من باشه و میتونه خیلی خطرناک باشه، برای اینکه از کنار این دیوارها وقتی که عبور میکنم امکان داره کافی یک ضربه کوچیک به این کوله من بخوره، به این دیوارها، و منو پرت بکنه به سمت پایین، اون تعادلمو به هم میزنه. تنگ هایغر بستری برای رودخانه قره آقاجه، رودی که از میون هایغر میگذره و پس از پیچ و خمهای زیاد با نام رود مند به خلیج فارس میریزه. زمینشناسان ژرفای هایغر رو تا 450 متر و طول این دره رو نزدیک به 13 کیلومتر تخمین زدن. تنگ هایغر حاصل حرکات لایه‌های زمینشناسی در این بخش از کوههای زاگرسه که سبب ایجاد تاقدیس در این منطقه شده. این تنگ یک برش از پهنای تاقدیسه که فرسایش آب اون رو از پهنا و درازا گسترده کرده. دیواره‌های صخره‌ای دره در اثر فرسایش حالت پلکانی بسیار ریزی دارن که زیبایی دیواره‌های تنگ رو چندین برابر کرده. بالای تنگ هایغر به این فکر بودم که چند میلیون سال طول کشیده تا زمین آروم آروم حرکت کرده و این تنگ و دیوارهای بلند شکل گرفته و چقدر مهم و لازمه که از این اثر طبیعی بی‌نظیر مراقبت و حفاظت کنیم تا برای سالها و نسل‌های آینده باقی بمونه. البته در صورتی که همه ما انسان‌ها فکر کنیم که زمین و طبیعت و هر آنچه در اون وجود داره نه یک میراث بلکه یک امانت مهم و حیاتیه که از گذشتگان به ما امانت رسیده و ما باید اون رو به امانت به آیندگانمون بسپاریم. در اون صورت میتونیم به آینده امیدوار باشیم. چجوری رفت پایین؟ نگاه بکنید این پایین، این بادخورک‌ها و این پرستوها چقدر زیبا دارن پرواز میکنن بر فراز دره هایغر، لابلای این پیچ و خم دره که باد قشنگ وزیدن گرفته. اونجا انگار میشینن روی جهت باد و راحت به هر سویی که میخوان راحت جهتشون رو عوض میکنن و پرواز میکنن. الان خیلی آرزوم این بود که خودم هم بالا پر داشتم و میتونستم مثل همون بادخورک‌ها بر فراز این دره زیبا پرواز بکنم. فکرشو بکنید از بالای این کوه‌ها یه دفعه شیرجه آدم بزنه با بال و پرش به سمت داخل ژرفای دره و پرواز بکنه بره به سمت اون رودخونه و اون آب زلال و سبزی که کف دره هست و از اونجا بیاد به سمت بالا و به هر سویی که میخواد پرواز بکنه. خیلی حس پرهیجان و جذابی داره. ای کاش منم پر داشتم و میتونستم پرواز کنم. نقش و اسم پرنده در نگارگری و شعر ایرانی ها بسیار پررنگه. هم در شعر فارسی نماد صعود و پرواز روحه و هم در نقوش نگارگری و تذهیب و مینیاتور ایرانی زیاد دیده میشه. با دیدن پرستوها و بادخورک‌هایی که بر فراز هایغر در پرواز بودن، چشمام رو بستم و خودم رو مثل یک پرنده مجسم کردم که از لونه خودش به پرواز در اومده و شوق رسیدن به قله و دیدار با خورشید فردا بهش انگیزه و امید میده.
بی اختیار یاد انسان‌های بزرگی همچون شهید خلبان عباس دوران افتادم که در راه وطن به سوی خدا پرواز کردند. شهید دورانی که اهل همین استان فارس بود و تا ابد با افتخار جزو قهرمانان ملی کشورمونه. پرواز پرنده ها و تجسم پرواز خودم بر فراز دره منو حسابی به رویا برده بود و داشتم از مدیریت زمان غافل می شدم. اما خیلی زود دست از رویا پردازی کشیدم تا به مشکلی برای پیدا کردن جای مناسب بر نخورم. با اینکه خیلی را رفتم اما انقدر این چشمانداز دره هایغر بی‌نظیره و پرهیجان که اصلا خسته نیستم. اما وقت دارم کم کم از دست میدم. الان ساعت تقریبا 6 و 15 دقیقه است و حدود 40 50 دقیقه دیگه هوا تاریک میشه و آفتاب کاملا میره پشت کوه‌ها و اینجا پیدا کردن یک جای خوب برای چادر زدن خیلی میتونه خطرناک باشه و خیلی مهمه. بنابراین قبل از اینکه خورشید غروب بکنه و هوا کاملا تاریک بشه بهتره یه جای خیلی خوب پیدا بکنم برای چادر زدن، چون اگر دیر به جنبم خیلی خطرناک میشه و امکان داره برای چادر زدن جای مناسبی رو پیدا نکنم و نصف شب قل بخورم با چادرم برم پایین. بنابراین بهترین گزینه اینه که یه جای خیلی خوب پیدا بکنم و فکر می‌کنم همینجا بهترین جا برای زدن چادرمه. جای خیلی خوبیه، تقریبا مسطح و صافه و چشمانداز من اینجا بی‌نظیره. تمام. چادرم هم مهار کردم، جاش بسیار عالیه و از هر 4 طرف مهارش کردم، میخواشم کوبیدم و اگر بادم بیاد یه چادر به سمت پایین نمیبره. و با یک چشمانداز بی‌نظیر الان میخوام آرامش بگیرم و عکاسی کنم.